طبق معلومات اموری سال 2013 همون رقم روزهای شما کارتوشکا استحصال شده است. ولی در ماه مارت اولوی ماه مارت تا ابتدای ماه اپریل قیمت شدن کارتوشکا در چند سبب دارد. شاید اونچه که ما امروز بیان میکنم همه سبب رو فرض کنم نتوانم، ولی یک چند سبب دارد. یکم اینکه ما معلومات اموری در دست ما هست. کارتوشکا وقتی که ذخیره میکنن برای نگهداری اونها یک خانه‌های خوبی زمانوی که اونها امکانیت نگه داشتن همون ابیام همون مقدار کلون کارتوشکا را داشته باشند متاسفانه در جمهوری وجود ندارد نیست. هستند اون یک خانه‌ای که خیلی پرنام خیلی قدیمیان و در این باره هم میتوانم به شما خبر رسانم که الان در دایره در سطح حکومت در این مورد کار رفته ایستاده است. یک برنامه حکومتی آماده شده ایستاده است که در جمهوری در سالهای نزدیک 6 تا چنین یک خانه‌های پولداری که امکانی تا 5-10 هزار تن نگاه داشتن میوه و سبزیجات را داشته باشند آمادگی رفته ایستاده. و یکی از سبب‌ها همین است که همون کارتوشکا را وقتی که مثلا مقامات‌های دخلداری که باید آن را ذخیره کنند نگهداری کنند و در آن دوره‌ها به فروش برآورند امکانیت تأخیر نگاه داشتن اونها رو ندارند و وقتی که هوا خوب و گرمی آورده میشود اونها نیش میزنند و ویران میشود. یکی از سببش همین است. سبب دوم همین است که همین امکانیت در منطقه هم نیستند، در شهر و ناحیه‌ها در اینجا هم نیستند. برای همین با نظر داشت این مسئله ما تصمیم گرفتیم که آینده ساختن چنین یک خانه را به حساب گیریم. اگر با رقم‌ها گپ زنیم مالی سال گذشته به جمهوری 42600 تن کارتوشکا از خارج کشور وارد شده. در حالی که این نشان دهنده سالهای دیگر خیلی زیاد بود. مثلا در سال 2012 64000 تن وارد شده بود. و این واردشوی همون کارتوشکا از خارج کشور و همون زمان رسمیتی و همون زمانی که میگیم که دیفیسیت پیدا میشد، همون ماه فوریه مارت اپریل. حاضر بینید در بازار کارتوشکا نرخش از 1.50 درهم تا 2 سومانی. معلوماتی که وزیر کشاورزی داده از نقطه نظری معلومات آماری داده شده. بنابراین همین این سوال بهتر خوب میشد که و اگنتی آمار نزد حکومت جمهوری داده میشد. ما تکیه میکنیم اون معلوماتی که از آمار میگیریم ما همون معلومات رو تکیه کرده از همون معلومات ها بعد معلومات پیشنهاد می‌کنم. بنابراین خوب میشد که اینا یک بار همین ژورنالیست ها همین اشتباه نکرده جاهاش پر رفته میپرسیدن از دیخان میپرسیدن که همون کارتوشکاش خنک زد سرما زد برای پرتاب یا چی شد. من همین خونه من برای زمستان ذخیره کرده بودم 300 کیلوگرم کارتوشکا. همین سردی زمستان همین که شد که هم 300 کیلوگرم کارتوشکا من خودم برآورده کردم برای آنکه خنک شده میشه. ما ذخیره میکنیم برای و لیکن اون ذخیره که ما کمان کرده بودم همون ذخیره که من کرده بودم برای زمستان وقتی که سرما زد من برآورده پرداختم من بازار به چی کردم اکنون من از بازار خریداری میکنم ذخیره من اگر همین چیزی که اگر خوب میشد که در جاها یک بار برآمده همون مردمی که کارتوشکا پرورش میکنن ذخیره میکنن یک بار همه کردن صحبت میکردن رفیق ژورنالیست‌ها و دیگر مسئله من جواب دادم اویدی مسئله پخته شما گفتید که اینجا 100,000 تن ولایت خرطوم بله لیکن شما استحصال نخ و به خارج کشور برآوردن نخ نسبت سال گذشته و یک نداره استحصال نخ نسبت سال گذشته که نخ استحصال شده نسبتش خیلی زیاد است. الان همون سه به ضرب زنید استحصال پخته میبره. اون وقتی که پخته اضافه نویسی که در ناحیه یاوان و ناحیه باختر و من ولایت خرطوم به نشان دادن آنها از روی نصب واردن انداز وعده کردن دیدن که ولایت بر همین قدر انداز از حساب فروش نخ پخته نیست گرفتن و یا همون گفتن که نخ پخته همین قدر کمامات و پرپیسکا بودن اضافه نمیشه لیکن در حقیقت در اصل این که نیست
дар асл агар ҳамун 100,000 пахтаи вилояти Хатон вақте шумо гирифта мепатоед ҳамаги дар вилояти Хатон ҳосилноки ҳар як гектар замин 10 сенери дурост меяд ки ин дар ҳақиқат ба тавре нест вале он ки пахта бе ягон хел ҳамин додани озуқаи бе ягон хел нигоҳбинӣ иқтидор дорад дар 12 сенер ҳосил диҳад худаш ҳолон ки ҳамин қадар пахта ки шудааст истеҳсол шудааст бинобар ин خوب میشد که این مسئله یک بار در جاش دیده فرمودن که مرحمت یوم 12,000 تن در ناحیه یوم پخته استان اضافه نمی‌شد. اینم در ناحیه دیدن در برابر مسئله. بعد دیگر مسئله اون جن‌هایی که کارکرد پخته خودی دهقانو از جمهوری خلقی خطای وارد کرده خودشان همون سری زمین رو برام پخته تیم میگن همون از حکومت جدا میکنن کارکرد پخته میگذارن با اون معلومات‌های عمری و وارد نمیکنن. لیکن باید که کمیته انداز اجنتی استانداردیزاسیون و مترولوژی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان اجنتی امور باید همون یک نقشه چهاربینی کردن است همون پخته‌ای که سری زمین به دهقانا از حساب همین اسباب‌های خودساخته و پخته کار میکنن باید که همین باید وارد نماید و فروش اونم انداز اون و زیر نظارت قرار دهد. فیزیولوژی بده که در موافقه با وزارت‌ها از طرف مقامات‌های وکالتدار از طرف وزارت تندرسی با بررسی حکومت جمهوری تاجیکستان پیشنهاد شده است طبق همون حساب کنیم اگر امروز استحصال داخلی محصولات گوشتی 50 تا 56% و محصولات شیری تا 60% ما می‌توانیم که اهالی جمهوری رو تامین نماییم. البته وابسته به حجم استحصال محصولات گوشتی و شیری سال تا سال واردات این نمود محصولات کم گردیده ایستاده است. ولی حال هم واردات هست و اساساً محصولات گوشتی و شیری از دیگر دولت‌ها محصولات شیری گوییم از جمهوری اسلامی ایران از جمهوری پاکستان و محصولات گوشتی باشد از جمهوری پاکستان و جمهوری هندوستان به نظر می‌رسد و در روند تامین اهالی جمهوری با محصولات شیری و گوشتی با پیشنهاد وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان و دستگیری به واسطه حکومت جمهوری تاجیکستان مخصوص قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 3 دکبر سال 2012 تحت رقم 701 درباره تشکیل فرم‌های چروداری اوید به پرورش چرهای گوشتی و شیری به تصویب رسید که رفت اجرای این قرار تحت نظارت به واسطه حکومت جمهوری تاجیکستان قرار دارد و در همین سال در 6 ماه سال جاری علاقه 2 مراتب رهبریت وزارت کشاورزی گروه‌های کاری تأسیس داد تا اینکه رفت اجرای این قرار ما در ولایت و شهر نویو مورد تحلیل قرار دهیم و از نتیجه این تحلیل اخبارات مفصل به حکومت جمهوری تاجیکستان پیشنهاد کرده شد. مقصد از قبول این قرار اساساً در آن است که تا سالهای نزدیک ما توانیم که با 80-85% استحصال محصولات گوشتی و شیری وطنی اهالی جمهوری را تامین نماییم و البته مقصد دوم این قرار احیا نمودن یا که از نو با فعالیت آغاز نمودن فرم‌هایی که در دوره شوروی فعالیت داشتند و امروز فعالیت ندارند. چون این فرم‌ها طبق معلومات‌های ما امروز در جمهوری 111 عدد فرم‌های چروداری هستند که خالی ماندن و مقصد زمینه و زمینه یا که مرحله به مرحله برقرار نمودن فعالیت این فرم‌ها میباشد. تشکر.